قیچیت رگلاژ نیست، به خاطر همین لای مو گیر میکنه و درست کات نمیکنه، کلی هم اعصابتو خورد میکنه موقع هرکات. حالا چجوری بفهمم؟ ببین اگر قیچیتو تست بزنی و ببینی انقدر شله و راحت داره باز و بسته میشه، این اصلا کیفیت بالای قیچی نیست، قیچیت رگلاژ نیست. بریم بهت بگم که چجوری باید. فور رفتگی کنار اینو میبینی، این دایره رو، دنده هاشه، این آچارشه. این آچاریه که هر سایز از این دنده ها رو واسهتون رگلاژ میکنه. شما تست میزنین، هر جایی که کاملا چفت شد باهاش یعنی که سایز همینه، یعنی آچار سایز این دنده است و با چرخوندن اون قیچیتون رو کامل رگلاژ میکنین و دیگه شل نیست. قیچی ها هستن که این فور رفتگی اون دنده ها رو کنارشون ندارن. چجوری؟ اصلا نیاز به آچار ندارید، با انگشتتون کامل میتونید بپیچونید و بعد میتونید کامل رگلاژش کنین و از اون شلی هم در میاد. بعضی قیچی ها مثل اینه که در واقع میتونین هم از پیش گوشتی کوچیک کمک بگیرین، هم از این قسمت آچاری که دارین با این میتونین کامل بپیچونین و تنظیمش کنین.